علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. یکی از شبهات ماتریدیه و اشعری ها در باب اسما و صفات این است که اونها میگن که اگر ما برای الله عزوجل صفت ید، صفت دست و همچنین صفت وجه، صفت چهره را کما یلیق بجلاله، چون که علمای اهل سنت و الجماعت، علمای السلف و خلف، ایرا برای الله عزوجل اثبات میکنن، چون قاعده در باب اسما و صفات این است که هر اسم و صفتی که الله عزوجل و رسول صلی الله علیه و سلم برای الله عزوجل اثبات کرده است، اهل سنت و الجماعت برای الله عزوجل را اثبات میکند، و هر اسم و صفتی که الله عزوجل از خودش او را نفی کرده است، اهل سنت و الجماعت او را نفی میکنند. برخلاف اهل بدعت، بخلاف جهمی ها، بخلاف ماتریدیه و اشعری ها، بخلاف مرجعه ها که و معتزله ها که اونها اسما و صفات الله عزوجل را برای الله عزوجل اثبات نمیکنند. و یا اینکه اگر بخش از اسما یا اینکه تعداد از اسما و صفات را برای الله عزوجل اگر اثبات بکنن و تعداد زیادی دیگر را تعویل میکنن و تعطیل میکنن و تحریف میکنن و تشبیه میکنن، در حالی که اثبات کردن اسما و صفات الله عزوجل لازمش این نیست که کسی که اثبات کرد یعنی او را تشبیه کرده است با مخلوقینش، چنانه که اونها همین زعم و همین گمان فاسد را گمان میکنن. از این خاطر است که بسیاری از اسما و صفات الله عزوجل را تعطیل میکنن و تحریف میکنن و تأویل میکنن، در حالی که الله عزوجل فرمود لیس کمثله شیء و هو السمیع البصیر. همین آیت دو گروه از اهل بدعت را رد میکند، یک گروه از مشبهه را که الله عزوجل فرمود که لیس کمثله شیء، و گروه دیگری از معطله را، کسانی که تعطیل میکنن صفت الله عزوجل را که الله فرمود که و هو السمیع البصیر. پس ابتدای آیت رد مشبهه است، کسانی که صفتهای الله عزوجل را با صفتهای مخلوقین تشبیه میکنن، مانند میکنن. الله عزوجل فرمود که لیس کمثله شیء. و گروه دیگر از معطله ها هستند، کسانی هستند که اونها صفات الله عزوجل را اثبات میکنن بلکه تعطیلشان میکنن. الله عزوجل فرمود که و هو السمیع البصیر، الله عزوجل شنوا است و الله عزوجل بینا است. پس یکی از شبهاتی از ماتریدی ها و اشعری ها در باب اسما و صفات این است که اونها میگن که اگر ما برای الله عزوجل صفت ید، دست و صفت وجه که چهره است اگر یه برای الله ثابت کردیم، پس در رابطه با این آیتی که در سوره اعراف آیت 51 میاد چی میگوییم که فالیوم ننساهم کما نسوا لقاء یومهم هذا. الله عزوجل میفرماید که امروز فراموش کردیم اونها را همچنان که اونها ملاقات این روز را فراموش کردند. آیا نسبت دادن صفت نسیان و فراموشی برای الله عزوجل جایز است؟ پس اونها میگن که پس جایز نیست. از این خاطر پس ما نمیتونیم که صفت ید و صفت وجه را برای الله عزوجل اثبات بکنیم، در حالی که این عقیده باطل است. لازمه گرفتن از این آیت و بقیه از صفتهای الله عزوجل را نفی کردن این خلاف اصول اعتقادی اهل سنت و الجماعت است. در اینجا خود سوال میاد که آیا صفت نسیان و فراموشی برای الله عزوجل نسبت داده میشود یا نه؟ چنانکه که علمای اهل سنت و جماعت در رابطه بیان نمودگی هستند که نسیان و فراموشی به دو نوع است. یکی نسیان و فراموشی که همون رفتن ذهن از عقل است و این نقص است، و هر آن صفتی که دلالت بر نقص و عیب میکند پس او را برای الله عزوجل نسبت دادن جایز نیست، او را برای الله عزوجل نسبت دادن جایز نیست، بلکه کفر است. پس نسیان یک از معناش به معنای رفتن امون ذهن از عقل، چنانه که الله عزوجل میفرماید که ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا. پس نسیان به معنای همون رفتن امون ذهن از عقل است. از این خاطر
نسیانی که به معنای رفتن چیز از عقل است، ایره برای چون دولت بر نقص و عیب میکند، پس همین چیزی نقص و عیب برای الله عزوجل نسبت دادن جایز نیست. و معنای دوم از معنای نسیان و فراموشی، این به معنای ترک است، چنانه که الله عزوجل میفرماد که فالیوم ننساهم کما نسوا لقاء یومهم هذا در سوره اعراف آیه 51. و همچنین الله عزوجل میفرماد که فذوقوا بما نسیتم لقاء یومکم هذا ان نسیناکم در سوره سجده آیه 14. و همچنین الله عزوجل در سوره توبه آیه 67 میفرماد که نسوا الله فنسیهم، الله را فراموش کردن، الله پس اونها را فراموش کرد. ابن جریر طبری رحمه الله در تفسیرش که از علمای سلف است و معتبرترین تفسیر اول تفسیر ابن جریر طبری است، میفرماد که نسوا الله فنسیهم، معنای نسوا الله دوم معناش هم که معنای به معنای ترک است. یعنی یک معنای نسیان که ربنا لا تؤاخذنا نسینا، رفتنی ذهن از عقل است، این دلالت بر نقص و عیب میکرد و این نسبت به الله عزوجل جایز نیست. معنای دوم معنای نسیان و معنای ترک است، چون که ابن جریر طبری رحمه الله فرمود که در رابطه به همین آیاتی که فالیوم ننساهم کما نسوا لقاء یومهم هذا، که الله میفرماد که اونها را فراموش کرده، همچنین که اونها ملاقات این روز فراموش کردن، یا که الله را فراموش کردن. در سوره توبه میگه الله منافقین، پس الله اونها را فراموش کرد. این نوع دوم از نوع نسیان به معنای ترک است. پس ابن جریر طبری رحمه الله فرمود که معناش این میشود که نسوا الله فنسیهم یعنی ترکوا الله ان یطیعوه و یتبعوا امره، اونها ترک کردن الله را از اطاعت کردنش و از پیروی کردن امرش و ترک کردن. فترکهم الله من توفیقه و هدایته و رحمته، پس الله عزوجل اونها را ترک کرد از توفیق دادن اونها و هدایت اونها و رحمت اونها. پس الله عزوجل اونها را ترک کرد از توفیقش و از هدایتش و از رحمتش، الله عزوجل اونها را ترک کرد. بله، پس از اینجا معلوم شد که پس نوع دوم از نسیان به معنای ترک است. و دلیلش از حدیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است، چون که روایت ابو هریره رضی الله عنه در سنن میاد که در رابطه با دیدن الله عزوجل در روز قیامت که فیلقى العبد فیقول، الله عزوجل بندهش را ملاقات میکند و میگوید افظننت انک ملاقیه، آیا تو گمان کردی که تو من را ملاقات میکنی؟ پس بنده میگوید که لا، فیقول فانی، بنده میگوید نه، الله عزوجل میگه که فانی انساک کما نسیتنی، من تو را فراموش کردم همچنان که تو من را فراموش کردی. بله، امام احمد حنبل رحمه الله در رابطه با آیاتی که الیوم ننساکم کما نسیتم لقاء یومکم هذا، یعنی امروز ما شما را فراموش کردیم همچنانی که شما ملاقات این روز را شما فراموش کردید. میفرماید که نترککم فی النار کما نسیتم کما ترکتم العمل للقاء یومکم هذا. امام احمد حنبل رحمه الله در رابطه با این آیه میفرماید که این معنا دارد که این شما را من در آتش جهنم ترک میکنم همچنان که شما عمل کردی ملاقات این روز را شما ترک کردید و فراموش کردید، اینکه ترک کردید، این روزم شما را در آتش جهنم ترک میکنم. پس معنی دوم از معنای نسیان به معنای ترک است، چون که الله عزوجل میفرماید که و ترکهم فی ظلمات لا یبصرون، با صفتی امین ترک برای الله عزوجل ثابت است، چون که الله میفرماید و ترکهم فی ظلمات لا یبصرون، الله اونها را ترک کرد در تاریکی هایی که اونها نمیبینند. بارك الله فيكم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.